به نام یاد خدا، هموطنان عزیز، بینندگان خوب شبکه جهانی آریانا و کسایی که در چینل یوتیوب آریانا تلویزیون همیشه گزارش‌های ما را بیننده هستین و تشکر از اینکه گزارش‌های ما را همیشه تعقیب میکنین. سلام براتان برسه در هر کجایی که هستین، اما تو خوشحال زندگی کنین و خوشحال هستم که بازم شما را در این گزارش ویژه امروز ما با خود دارم. یک کوچه است به نام کوچه پخته فروشی، شاید که کلتان شنیده باشین یا رفته باشین دیده باشین کوچه پخته فروشی. اما در این کوچه پخته فروشی سابقا که میگن اول کتاب فروشی بوده، بعد از او باز به نام کوچه پخته فروشی نامش ماندن. در پالی از این باز بعض چیزهای دیگه هم، مثلا ماشین های خیاطی که شما میبینین سابق اینجا جور میشده، حالی هم کم کم کارش میکنن. یکان ماشین خیاطی که باشه ترمیمش میکنن یا جورش میکنن. در پالی از او مثلا کتاب فروشی که من گفتم، یک کتاب فروشی از هم سابقات اینجا مانده و بست، قسمی که می مردم اینجا گفتن. و دیگه دکانای ریختگری. پیشتر یک بابیری سفید گفت که در اینجا در گذشته ها که می آمدی کلگی کوراج در دادگی بود، کار میکردن، بسیار کاروبارشان خوب بود، روزگارشان خوب بود، جمع جوش داشت. هر کسی که کار ریختگری را میکرد پول بسیار خوب پیدا میکرد. باز آله و قدر مزه و جمع جوشش نمانده. بیاییم که تو قصه کده بریم با یک نفر میخواییم که گپ بزنیم. مثل که پیشتر گفتم که قصه کدن گفتن در این کوچه جمع جوش سابق نمانده. ریختگری های سابق که بود همین دیگه بخار و یگان چیزایی که می ساختن. بیایی که بریم، من نمیخوایم زیاد گپ بزنم، باز دیگه گپا را کته یک نفر پیدا میکنیم که خوب کتش قصه کنیم. سلام علیکم. اینجا خوب جای هم گیر کردیم که نو چای هم مندازم. چطور هستین؟ خوب هستین صاحب؟ بخیر هستین؟ سلامت هستین؟ مزاحم خانه هستم. بخیر هستین؟ نه بخیر دیگه، بیخی چای هم تیار است. چای هم خاطرم چیز دیگه اشتیا داره، نان دیگه کلچه و چیزا هم چیز براتون میاریم. وانتان این چای هم دیگه دمت یک جای چقدر خود مزه داد. بخیر باشین. امینامتان هم بر ما بگین. نام ما محمد خلیل است، ابراهیمی. ابراهیمی صاحب، شما معلوم خو میشه که سابقه کار هم اینجا باشین. اینا دیگه از خودتان بگین چقدر وقت است که در اینجا هستین؟ اینجا ششتین دکان هم از شما چی رقم؟ اینجا دکانم از ماست، بچه‌کم است، فعلا مخدوم کار نمیکنم، بچه‌کم در جمعی دکان از خودم است. ما سابقه دار هستیم، تقریبا 45 سال میشه خودم ریختگر هستم. سابقات و کوچه باقلی مردان بودیم، ریختگری ماموجه بود. بازو که جنگا شد و دکانای ما سوخت در گرفت. با دیمی بازار کوچه ریختگری فعلا به نام پخته فروشی است. نفره اول خودم در این منطقه آمدم دکان گرفتم. بعد از او بود ریختگرای دیگه باز اینا سینما دیده کلیشی دوستا همسایا بودن، باز اینا هم آمدن نمیجه. یعنی نفر اول خودت اینجا دکان ماندی دیگه، باز بعد از خود دیگه آمد. بعد از بعد ما دیگه ریختگرای اینجا ماند. همش هم دو کوچه دیگه هم همسایه ما بود. باز ما که دکان اینجا گرفتیم، باز کل از اینا هم اینجا آمدن. این مقصد که دیگه کس بازداوای زیر نکنه که نفر اول من اینجا بودم. نه نفر اول ما خودم میره کلشون معلوم است برای بچه‌ها که ما نفر اول ما خودم دیم. دو 20 سال پیش که طالبای آمده بودن امارات اسلامی، دو وقت ما دکان اینجا گرفتم. پیش از اون باقلی مردان بودیم پشت کون فروشی. اینجا دیگه 20 سال میشه. 20 چند سال میشه که جا آمدیم ما. کار خودتان خب از می کوچه یکم برای ما قصه بکنین، باز بعد از او یگان گپا سر ریختگری میزنیم. کوچه که ما آمدیم پیش از او به نام کوچه کتاب فروشی بود. باز او که ما آمدیم پیش از او به نام پخته فروشی شد. فعلا هم به نام پخته فروشی است دیگه.
فعلا هم به نام پخته فروشی است. دیگه ما که آمدیم اینجا ریختگرا هم هست، هر کس از دیگه سلمانی هم هست، ریختگری هم هست، کتاب فروشی هم هست، پخته فروشی هم هست، همه شغل اینجا است. اونجا یک امام هم هست نه، گفتن که در او امام هم فیلم‌های افغانی کدام فیلم بود؟ فیلم به نام چی بود؟ کندوزوی. کندوزوی هم اینجا پرسیدی اماما دیگه بسیار سابقه است. 80 ساله 90 ساله یه امام سابقه داری. دفعی جور نکردن با سازیش یا چی رقم تو؟ که داخل یک دستکاریش کردن اما تو پسی چپن نشده، پس اثر باز آباد نشده دیگه، تا حالا متم مانده. اونجا او امام هم از باز اگر تانستیم تصویرش بر شما خاط نشان دادیم. به هر صورت این کوچه را دیگه فعلا به نام پخته فروشی به خاطر که او طرفش پخته فروشی است نه؟ بسیار دین بشه که به نام پخته فروشی شده. سابقا به نام کتاب فروشی بود، حالا به نام پخته فروشی دیگه. این ریختگری دکان‌ها اینجا کم بود نه؟ این ریختگری خود گفتم نفر اول ما بودم، یک دکان داشتیم بازیچه دالم دکان ما که خلف است دیگه. باز این ریختگری دیگه هم دیگه فعلا مردم هم اینجا بلد شده کارهای ریختگری خود مشتری ما میبره. ما پیشتر گفتم اونجا ماشینای خیاطی را هم در کوچه جور میکردن نه؟ ماشین سازی یا مسابقه است. ماشین سازا که جمله که فریجان هست دیگه استادایشون هم اینجا بوده، خرد بچه بودن اینجا شاگردی کردن دیگه، اونا هم مسابقه اینجا ماشین. یک کتاب فروش همونجا مانده دیگه نیست مدی. آجی سید است که آجی سید مانده از جمله دیگه، بیشتر کتاب فروش ها زیاد بود دیگه. حال رفتن دیگه، کسش خدا مغفرتش کنه، فوت شده کسش هست که بچه‌هایشان هست که هستن. خیر باشه. سابق گفتین اینجا نبودین، اینجا خب 20 سال میشه که آمدین، باز اولین دکان هم شما مانده. بله. سابق در چی بودین گفتین؟ کوچه باقلی مردان پشت کنه فروشی اونجا کوچه ریختگری به نام اصلا به نام نادافی بود وام. این پخته فروشی به نام کوچه نادافی بود. در اونجا ما ریختگری داشتیم. همین باقلی مردان گفتی نه، در فیلم چی هم هست؟ در فیلم مردار قبل از اون یک فیلم هست. خب فیلم ها دیگه باغ زیاد در اون وقت استفاده شده بود دیگه، خب باغ کم بوده. یک باغ بود به نام یک کدام نفر به نام علی بده، بود به نام علی مردان بود باغ مانده شد تا به نام باغ علی مردان. مشهور پانش کوچه رکاخانه است. خود ما اصلی رکاخانه هستیم، از پدری رکاخانه هستیم، فعلا در شاشه زندگی میکنیم. از بود ما در شاشه شده، از پدرای ما رکاخانه بودیم. کابلی اصلی است دیگه. کابلی اصلی هستیم. رکاخانه عالی، رکاخانه 100 سال پیش 200 سال پیش. کاکاهای اصلی دیگه. کاکاهای اصلی. حالا کاکاهای بدلی برآمده. مردای قدیم بس زنده باشه در کوچه امریکا خانه پدر ما به نام ابراهیم مارخور مشهور بود. با یک کاکای ما یوسف نام داشت که ما رو باز کشت. موضوع منطقه اما همسایه پالوان در این بچه بلال بود، پدرای ما. پالوان در این خلیفه این بچه بلال مشهور پالوان بود. دیگه ما از اون جمع هستیم، از اون مردم هستیم. باز چطور مارخور لقب مانده بودن؟ او پدرکان ما زیاد مار زیاد داشت. بازی مار از آن خود داو میداد و گوشت چایشه. بازی مار از آن خدا میده، این مار هم تو خرد شده بود. باز خرد شده بود، بازی در اون وقت کاکای هم وقت باز دستشون گفت نام با مارخور تو مشهور رسیدی، اما تو مشهوریش مانده. سابقا خب نامای خیلی خوب هم میماندن، اما نامای نیک. نامای نیک بله. حالا خود دیگه نام. حالا یگان نامای دیگه برام. تو ناما میمونی که مردم ازشون بترسه. به خاطر همون کاکگی و خراباتی که داشتن واقعیش دیگه البته. رنگ بدن، مردمای خوب بدن، مردمای رسیده بدن. تخلصای خوب میمونن. حالا خود تخلصایی میبینی که بیادر مردم از ما بترسه. راست میگه، یگان تخلصای چی میگن شوکدار و تو یک رقم آدم که مش نمیترسه. والا اینجا جایتان هم خیلی یخ هست. از این چای بخوریم؟ نوششان کنیم. یک رقم خنک خوردیم. چرا نه بگی چای تیار است. این برو من دختر چاکلیت هم چاکلیت. این چای کوره‌ای است یا نه؟ نه سماوار بود، چای کوره‌ای دیگه حالا تیار نبود دیگه. سماوارش هم صحیح است. از هم چای سماوات هم مزه میتنه. زنده باشه. خب این حال بیایم سر ریختگری. همین ما که میگیم ریختگری یعنی چی؟ شاید یک نسبت به وقتا سابق که همین کلانای ما قصه میکنن میگن در او وقتا ریختگری یا زیاد چی بود؟ بله. زیاد مردم میرفت پیش دکان ریختگری و فرمایش میداد، یگان چیز میساختن. ما که میگیم ریختگری یعنی چی؟ ریختگری در وقتی از مسابقه بود که سابقه میرکا بس ما میریختن، قاشقای ملاقه و چیزان بود، قاشقای چای خوری بود،
باز بالاخره ریختگری تغییر کرد. حالا اون کلیس مور است، پلای ماشین گوشت است، قلفکای موتر است و بسیار چی ریختگری است دیگه. مور است. مور است. امی ریختگری است، هر چیزی که باشه، پروسه موتر باشه، از هر چیزی که باشه ما روی دیگه جور کردن میتونیم که من تا گنجایش داشته باشه، قالبش داشته باشه. یعنی ریختگری یعنی نمی چیزا ساخته میشه. هر چیزا در ریختگری ساخته میشه. باز موادش مثلا چی رقم؟ موادش دیگه کس دم فرمایشش کس برنج میگه، کچوان میگه، کس المونیوم میگه. دیگه نظر با مواد خودش ما عین مواد بخش جور میگه. گپ دیگه را پیدا کردم که این پدر ما میگه وقت میگه که در دیگ چویانی که برنج پخته کنی زیاد مزه میده. مترس چویانی بله، و دیگای این بود که در مزار می ساختن و دیگای چویانی بود، دیگای پلوپزی دیگه اینجا می ساختن. من تو از ما کارای ما خودت میتونیم که بسازیم، من تو گنجایشش نیست سال بشه ما. امی مواد از این باز چی رقم است؟ کلش یک رقم است یا فرق میکنه؟ مواد چویان می چویان یک چویان است، برنج یک برنج است، مثل یک مثل است که کسی که فرمایش به ترمونیا فرمایشش از اون پرکاری میشه. نه چیک ما مواد رو میکنیم، ما قالبش هم میگیریم، خالیش میکنیم، خلاص. ریختگری یعنی مواد آماده میکنن، هر چیز را که فرمایش دادن در مقالبش میریزانش یا پرش میکنن. میگیریم بخش تعیین چیز میریزیم، خالیش میکنیم، بچه که مثل اون در جای ما کار میکنه، خلاص فعلا. بشک بچه‌ام دیگه اما کسب و کار خودت تا پیش گرفت. کسب به حساب وزیر کسب پدریش از دیگه. از خود ما شاگرد کوچه باقلی مردان که شاگرد بودیم، کل مردم باقلی مردان ببین غلام رسول ریختگار خدا رحمتش کنه فوت شده. او دیگه یک نامی ریختگر بود. خب آدم خوب بود، ما رو مو آدم رسان در ریختگری. ولای چای مزه داد. از یک سو چای مزه دار، از یک سو هم قصای خودت شیرین. زنده باشین. خب از ابراهیمی صاحب بسیار زیاد تشکر. بخیر باشین. خب بیایم که کتانمو بچه ابراهیمی صاحب هم گپ بزنیم که احمد جان ابراهیمی، حمید جان. مگم چوکی را باید کتم ببرم. نه خواهش میکنم. اما خب ایشم نه دیگه من بیخی جای ما جور کنم و باز کت خودت قصه کنم. حمید جان چطور هستی؟ بیاده فضل خدا چی حال دارین؟ خوب خسته نباشی. زنده باشین. بخیر باشی. خب اینال حمید جان با ما بگویه که چقدر وقت است که می کسب پدر را پیش میبره؟ کسب پدر از سند 10 سالگی دمی کار آمدیم، حالا این 35 ساله شد، تقریبا 25 سال میشه کسب پیش میبره. شک والا 25 سال ریختگری میکنی ها؟ جان بیخی دیگه ماستر شده باشی. پناه با خدا دیگه کسب از دیگه خوب است. بشک. حال فعلا چطور است کارایت؟ سابق کارا زیاد بود، فعلا کار کلگی نیست، خب کار بسیار کم شده. حال بسیار کم، 10% فکر 30% کار است دیگه، کار نیست. کارا کاهش یافته. دمی کوچه یک ده دکان است. ریختگری یک 10 دکان است. بله 10 دکان ریختگری است. من پیشتر هم گفتم که همون قسم که همونجا یک بابری سفید ما گفت که در اینجا دیگه از بس که کارا خراب است یک تا کوره روشن نیست. واقعیت است. این خودم بعد از 4-5 روز بود نمیال یک چند قالب پر کردیم میریزنیم. یک وقت کارا آنقدر کار بود، برای یک ماه پیش ما کار اینجا میگرفتیم، مشتری یک ماه پیش وعده میکردیم. مور میریختیم، گلای کمربند میریختاندیم، دستگیرای موتر میریختاندیم، این پرزای انتیک شارنه و ریخت میکردیم. بسیار کار بود. حالا کارا نیست عموما دیگه، پناه به خداوند. اینقدر فرمایش زیاد بوده که یک ماه پیش میگرفتیم فرمایش. کارا را پس انداختیم. کارا قدر بود. شب کار میکردیم، روز کار میکردیم، کار فریمان بود. حالا دیگه کار نیست دیگه فعلا. خیر باشید. راستی امی چیزایی را که میسازین اول خیلی نمیزیر دستت از بیاد که این از این میره بگو چی هستی؟ یه زمین شارانه و پرزه کدام بکس چیز در بخلای بکس نصب میشه، سابق زیاد بود. حالا دیگه با یک چند تا نزدیک گفته برش جور میکنم. عزیز یگان پرزگکای دیگهش هست، این گلکایش هست، هر قسم نمونه میارن دیگه. کم کم از نمونه جور میکنم، شارانه و میرم. این نمونهش هست؟ این نمونهش هست. بله یا تو پرکاری شده بوده؟ وام پر شده. نال یک دو دان از یام قالب میگیرم. خب اینال
اینی را آوردن و ای هم قبلا چی بوده دیگه؟ ای را هم ریخت شده. ریخت شده. ای خود اصلی از این نیست نه؟ اصلیش نیست. این در کنجای بکس نصب میشه دیگه. این پرزگه کوش خودم در کجاش میاد. باز پرزای دیگه است نمت نصب میشه. خب اینمی فعلا اینمی چیزی را که مثل آردواره بگویم است رنگش سیاس مگه سرما آوره. یا سرما آره. اینال خودت بگو که در این مواد زمین چی است؟ این سرمریگ است همراهش قیر گت شده با بلاین گت شده دیگه ما از استفاده میکنیم به خود چسب پیدا کنه قالبش کنیم. همین چند چیزی را که گفتی همین کل ریختگرای نمیره مندازه؟ بله ها کل ریختگرای میره گیری به نام ریگ شیره میگن قیر گت میشد مبلاین گت میشد همراه خود سرمریگ است. باز این چند چیزی که دایی است وقت ایره پر کردی باز بعد از این دیگه میبریش طرف کوره. بله باز در کوره اینجا این قالبش گرفتیم میری وسو میکنید ام چاپ از این مواد هم اندازیم مواد که انداختیم پس این جنس مبرایم اینی گرفته شد حالا اینی گرفته شد اینی هم جای موادش هست این اینجا که مواد انداختیم پس این جنس برای ما مبرایم. کل گپ در مواد است دیگه که باز در مواد هم است در قالب گرفتنش هم است کلش رول داره. گرفتن هم مشکل است. جان ها کدامش آسانه؟ مشکل است هر دوش مشکل است. کل کار در دنیا سخت است. هیچ کار نیست که آسان باشه نه؟ نه کل کار مشکل است. خب قالبگیری و بازی که در کوره میمانی چقدر وقت باز در بر میگیره که پخته شوه نه همو مواد؟ قالبار در کوره نمیمونیم قالبار رو میچینیم در یک بغل دیوال باز مواد در کوره کو شد باز در قالب ما خالی میکنیم مواد اول آماده میکنیم مثل او بگرده بخیام تا ذوب شوه باز ما در قالب خالیش میکنیم خود قالب در کوره مانده نمیشه. یعنی وقتی اینمی قالب گرفته نه اینال مواد در این مندازی مواد مندازیم اینی جای داره مواد اینی جای مواد انداختن است مواد که نمیجا انداختیم باز این چیز پس مبرایم مواد که داغ از دیگه. بله مواد در کوره مانده میشه دیگه. مواد در کوره مانده میشه ذوبش میکنه با قیام که رسید باز ما میریزانیمش. ما فکر کردم که اینه در داخلش مندازین ایره در اونجا میمونین در کوره. خیر نه خود مواد چی است که پاش میتی درش؟ یک قسم پودرک است این قالب ما را نمیمانی قالب که قالب دیگه ما بچسبم اگه پودر ما نندازیم این قالب ما که قالب دیگه باز میچسبه کار نتیجه نمیده. این هم قصه چی وارست نه وقت بولانی روار میکنن باز یکمه کار در ریش تو پاش میتن که باش خمیر نچسبه. فکر سن همون گپ است. نمیگه پس نه؟ جان. این مقصد نگویی که باز ما فکرم کار نمیکنه. نه نام خدا. چند روز به یاد میگیری کارم. بخیر باشی. چطور است یعنی میشم یک شاگرد خوب؟ چرا نه لیاقتش داری؟ دارم نه؟ جان ها لیاقتش داری. مگم با وقت نیاز دارم. بله یک چند وقت باید وقت کنید تو یاد ریگ مالش کنی بعد از ریگ مالش کردن قالب پر کردن کلی از این وقت کار داره. امی خود مواد که میسازین که بازی را ریختگری یا مواد میریزین که با اون چیزی که فرمایش میه براتون جور شوه بازی تا اون چیز اصلی که براتون میارن فرق میکنه یا نه؟ مثلا این خو قبلا هم ریخت شده بود که دیدیم تو کدام نمونه که مثلا از چیز دیگه بوده باشه بازو کیفیت تا این کیفیت فرق میکنه؟ بله فرق داره. این کیفیت بالاست یا کیفیت سابقه که میارن براتون؟ کیفیت خارجی که است او شفاف است در تاپر ریخت میشه او ستراتر لش مبر مقامتش پایینتر است. ما که میریزیم توسط دست میریزیم ریگ است درشتی ریگ دایش میه مگر باز کیفیتش بالاست مقاومت دستگیرای این موتور جور میکنه سراچه کرولا داخلیش اصلیش پلاستیک است ما هرمونه جور میکنیم دیگه میده نمیشه همینجا داریم باز نشان میتیمتون مور از هر شی است هر چیز یک کمک از لحاظ قوارش راستی ما دستگیرش دیدیم در بعض موتورها که میده شده باز چون هم ارزان تمام میشه برشان نسبت به او دیگه که پس میخرن نه؟ بله ارزان تمام میشه هم ارزان تمام میشه هم میده نمیشه دیگه. خب یک دانه مور که میسازین چقدر میسازین؟ یک دانه مورای کلان که از فرق دارم 50 روپام است 40 روپام است
دیگه این مورای بندلکی ما که است اونجا بند است براتون میارم باز ببینید او دیگه صدکی فروخته میشم صدش 500 روپیه میه دانش 5 روپیه بیه حالا بسیار ارزان است. بسیار نام نفر که نوشته میشه دیگه باز نام نفر باز مورکن نوشتهش میکنه مورکن نوشته میکنه. میبرم مورکن باز دانه 50 روپیه میکنش برای نفر هر دوش 100 روپیه خود تمام شد. برای 80 روپیه. نه خیر برای از ما 5 روپیه برده و 50 روپیه میکنه راستی ما در فکر چی رفتم تو خود در جانش گفتی مکملشه. بله یک دانش یک 5 روپیه از تو بخره 50 روپیه میکنش 45 روپیه مفاد داره 55 روپیه. زحمت ما میکشه مفاد عجیب است کلش 55 روپیه تمام میشه. یا 45 روپیه. 45 روپیه با او دانه 5 روپیه میبرم 50 روپیه مفروشم 55 روپیه دیگه 45. 45 روپیه 45 روپیه برش نه تمام این قدر زحمت بکش آخرام 5 روپیه سودا کو. جان 5 روپیه نه همین. زیاوانه برای ما دانه 2 روپیه بالا نمیمونه 3 روپیه از این مواد بازی نان چاشتی چای صبحی خرج دکان کلش که سنجش کنی دیگه چیز جور نمیشه از هم کلش که 5 روپیه با فکر کو 10 دانه یک چیز بسازی 50 روپیه در روز 50 روپیه بازم نمیشه مثال اگر از یک تا از کلش سودا بله اونال تنها کار ما مور نیست کلی جور میکنیم بعض پرزا قیمتاش کمک بالاست باز کلی فرق میکنم دیگه مور بندلکی سوره مثلا ما بندل جور میکنیم 500 در یک روز ما جور میکنیم 10 بندل اگر 200 بانه 2000 اگر کار باشه مثلا از شما دانگی نیست که ما تو پیشتر سنجیدیم در او خود نمیشه دیگه نمیشه تو بندلکی باز یک چیز میشه در روز اگر بخوایم کار باشه 10 بندل جور میکنیم کار که نباشه دیگه از ما بندل فروخته میشه بخیر باشین. خب این چیزایی که از فعلا چند چیز پیشتر هم گفتن بدون مور دیگه چی دارین اما تو چند دانه نامش بگو که باز ما تصویرایش هم داشته باشیم. مور داریم دستگیرای موتر داریم پایای بخاری داریم دیگه این دستگیرای داخلی کلیای سیف داریم ریخت کردیم اینجا هم است در اونجا هم است دستگیر موتر هم هست نه دیگه این دستگیرای موترای کلان است این سامانه تفنگای چرایس یک وقت زیاد فروشاده داشت حالا دیگه چقمق اینا میگه حالا وقتش رفته دیگه از این دیگه سابق زیاد فروشات داشت دیگه این کارکای انتیک است این چیزا رو جور میکنیم بسیار عالی. خب تشکر از اینکه بیننده گزارش ما هستین تا این لحظه یگان گپا از کوچه گفتیم یگان ذره قصای داشتیم با شما ابراهیمی صاحب اصحاب قدارای می کوچه یگان گپا گفتن از سابقایش حمید جان دیگه بعد از اینکه پرکاری کرد قالبا را دیگه حالا کوره را در میته کوره وقت زیاد میگیره میخوایم که حمید جان یکم گپ بزنیم اگه فرصت بود خواد بودیم که در کوره چی میشه. حمید جان فعلا چی میکنی بیادر؟ فعلا در بار کردن برنج هستیم در کوره بانیم ذوب شو بخیر تا قالبا پر کنیم. خب این کلش برنج است. کلش برنج است جان. خب اینی پیچا و یاک است؟ یاک است نیزلای دیگه بخار است دیگه اینی برنجای لگند است شیردان هر چی برنج که باشه ما هاوش میکنیم هر قسم برنج که باشه ذوب میشه اینجا برنجای پرزجات همین برنج و چیزا رو یگال چیزای کهنه را که از پشت دروازه میخرن دیگه نمیاز دیگه نمی برنج است برنجای وال گاز می باشد شیردان نل می باشد چای جوش می باشد لگند می باشد یعنی برنجای خرابه را ما ذوب میکنیم اینی چیزا که بخیر ایجا ذوب شد باز بعد از او بخیر دیگه در قالب می در قالبا پرش میکنیم بله به خاطر که رنگ از این دیگه زرد گفتن ها جان ها اگر نه که سفید میخواستن این رنگ از این زرد گفتن برنج که زرد است سفید که هارمونی است هارمونی باز برنج محکمتر است خوبش میاد هر چیزی که برنج باشه دیگه دینه میشه فعلا دیگه با تو کار میه به خاطر که قالبا کلش رنگ زرد میخواد اگر 100 سر 500 سر 1000 سر برنج هم باشه ما ذوب می داریم ما برنج ذخیره هم داریم چون کار ماست باید ذخیره داشته باشیم ما حمید جان بازی یک ساعت دبر خود گرفت ان شاء الله یک ساعت دربر میگه ذوب شو در قیام برسه ان شاء الله خوب دم جوش برسه دم قیام برسه جان باز بعد از این دیگه بخیر مستقیم در قالب در قالبا پرکاری میشه خب خیر ما هم دیگه منتظر میمانیم که خوب در قیام بیا
این برنجا را دیدین تو تاکا یا این کلش برنج بود دیگه که نمیشه انداختش بخیر وقت به قیام آمد باز بعد از او دیگه بخیر در قالب میریزش. بیاین دیگه خیر فعلا کتمی جان گپ نمیزنیم که زود بخیر سر کنم این کوره را. اما تراز نه ناوقت نشه سر شما. بخیر باشی. صحیح است حمید جان، صحیح است. زمین را سرش خانده بودی سر از یا برنج کفش وقت کفش پس اون رو ما بار میده او حالت باز تصویر کاملا ریکارد. بله خب تشکر از اینکه تا بال بیننده گزارش شما هستین. ما دیگه تقریبا 1 ساعت منتظر ماندیم. دست زیر علاشه ششتیم بخیر که کوره اما تو بیخی سر شوه که بیخی سر از دیگه. حمید جان بسیار دود آمده است اینجا، خدا کنه تصویر ما صحیح بیایه. بیخی دیگه آماده است، در قیام رسیده. در قیام آماده است بخیر در قالبا پرش میکن خالش میکنم. اون همون برنجایی را که در اول ما شما دیدیم که انداختش. اوه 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 کال من نسوزم این رقم مرا ترساندی حمید جان. احتیاط به کار است، به خاطر کار آتش است، کار آتش است 100%. بسم الله. این دیگه فقط از اینکه کلش کشیدی در اون انداخت یا باز آماده میشه. اوه سعی کنین که کل گپ ده نمیجه. ما دیگه از اونجا گریختم. دودم زیاد بود خطرناک هم هست ولی حمید جان تو کدام وقت شده که شاد جان میشه اونجا هم تصویر بگیری؟ تو کدام وقت شده باشه که دستت سوخته باشه یا پایت سوخته باشه حمید جان؟ بسیار زیاف سوختیم. آنقدر سوختیم حالا بیخی از ترس دیگه ترس بیم ترس هیچ چیز نیست، راست نداریم حالا از ترس از سوختن. این قالبا را که میبینین کلش دیگه از اونمون برنج پر میشه. این کل قالبایی است که به رنگ زرد برنجی دیگه فرمایش داده شده نه حمید جان؟ بله مواد برنج است یا فرمایشش برنجی شدن. بله این باز چطور آتش از این میمونه اما تو گل نمیشه؟ امیره که ما که چربی داره، تاثیر چربی از اموز برای میسوزانه که سوخ باز گل میشه. یک رقم مرا سلفه گرفت. نابلدی میکنی یک هفته بیاک یاد میگیری آدمی. به خاطر خود امی برنج هم کاست یک گاز داره بوی داره. خب بلد هستی کالما را کدام جای روان نکنی به یک هفته. خدا نکنه. این قالبای ما تکمیل شد، اونا رو وازش میکنیم ببینیم چطور گپ است. خب قالبا را نمی دقیقه واز میکنی؟ می دقیقه وازش میکنیم. بله نام خدا خب تیزکار هم هست حمید جان. کار ما کار تولیدی است، باید از تیز کار کنیم. اگر تیز کار نکنیم کار نمیبره. روزام چون بسیار کوتاه است باید از تیز کار کنیم. ما جای باشم که صدای حمید جان داشته باشیم. امروز در این کوچه بسیار گپا را داشتیم. باش که وقت اساس است. والا مگم بسیار ای رقم وضع ما را خراب کرد.
انشالله تو بلد شدی؟ اجان تو بلد شدی عادت کردی؟ بلد شدیم اجان ها خدا بچه‌ها میکنیم از دو دیگه پاک میشه بچه‌ها میسرش یاد داریم ما هر چی سوسو خود زدیم باجن. بیشینین باز دود کم میشه اگر ساعت باشین دود زیاف میه خب باش که کمی طرفتر بیم که کمک تو اول که از قالب میکشی حمید جان او را باز چی میشه او رنگ نداره به خاطر داغ میباشه همین چربی ریگ ما در روی از اون میباشه وقتی که ما او میزنیم شو چربیش پاک میشه باز اون قسم زرد چی میشه زرد میشه دگام یوسوان میشه پالش می دگام زرد مبرای خب خودی قالبا خود داغ نیست نه؟ سرد است گرمی قدر داغ نیست دست بسوزه دستای خودت پخته شده دیگه بله که تو آتش سر کارم از باید دست ما پخته باشه یارا باید تمام تو زود بکشی بله اگر تال بخوره باز امیریگ ما را این سرمریگ ما را خراب میسازه اینه دیگه این از کار ریختگری که چقدر زحمت کار داره باز آخرش هم نتیجه خوب میگیرن اونو تو فرمایش و این داغ خو نیست سرد شده اینه دیگه آخرش اینه تو یک چیز اما ترس سرچپه خو نگرفتیم نه باز دیگه کمک پاکش میکنی نه کمک پاکاری همون نفر که میبره بازی سوانش میکنه پالشش میکنه ستره میشه خب سوان پالش میشه دیگه بعد از این بله پالش میشه بعض جایش برمکوری داره برمه میشه تو آماده میشه پس باز از این مواد که کار گرفته بودی پس از این کار گرفته میتونی یا نه از این مواد ما استفاده میشه این مواد ما که اینجا مندازیمش این مواد ما دیگه باز پس اثر الک میشه اثر دست میخوره چه از این استفاده میشه باز خب باید زود قالبا باز شوه که اگه نه باز تو که بانه باز خرابی میکنه نه همین جان پیشتر هم گفتیم خوبم و موادش هم میتکنی باز داخل او مندازیش بله به خاطر رنگ خود روشن بسازن سیاه نمونه خب از امی جان بسیار زیاد تشکر قالبا را کلش هم اندازه دو دیگه باز داخل تصویرایش شما خواد دیدین بسیار زیاد تشکر امی جان کارت بسیار جنجالی از بیادر مام دیگه رقم تو سلفه ما زیاد شد بسیار زیاد تشکر در کار بارت برکت قابلش نیست کار خود زحمت دارد مثل که میگه نابرده رنج گنج میسر نمیشد مزدان گرفت جان برادر که کار کرد مجبور هستیم زحمت بکشیم تا یک پیسی حلال به دست ما بیاد جان بخیر باشی امید جان بسیار زیاد تشکر چاش میمان ما شوین حالا که دیگه جای رفتن نمیتونین با عزت باشی بسیار زیاد تشکر خداحافظت خداحافظ از شما بخیر باشی قربان امید جان بخیر باشی تشکر زنده سلامت باشی بسیار زیاد تشکر از شما هم که بیننده گزارش ما بودین کوچه بخت فروشی امیدوار هستیم گزارش خوشتان آمده باشه ما آمدیم گپایی که درباره کوچه بود گفتیم از او هم یگان ذره بفهمیم بدانیم و در پالیش ریختگری که از زیاد وقتا در کشور ما بوده ولی در این آخر یک ذره کم رنگ هم شد یک ذره نه که زیادتر و این میشه شما که میبینین دیدین در تصویرها هم که دیگای بخار را که مثلا هم میکنن از او دستگیرای دروازه میسازن دستگیرای دروازه موتر و خانه و مس برای اون چیزایی را که او میکنن باز مثل ازی که شما دیدین که برای اونجا او کردن از او یگان چیزایی که در بغل بکسا ساخته میشد
نقش و نگار و یگان چیزکای بسیار مقبول و تزیینی. با چینل یوتیوب و آریانا تلویزیون هم برین، گزارش‌های ما را لایک کنین، سابسکرایب بکنین و نظریاتتان هم در پایان ویدیو با ما شریک بسازین. تشکر از اینکه همیشه گزارش‌های ما را بیننده هستین. خداوند نگهدارتان، مواظب خود باشید.